دوباره خوش آمدید دوستان عزیز و مهمان بسیار عزیز ما رسیدن آقای یمای یاری وزیر فائد عامه افغانستان، یکی از دوستان بسیار نزدیک ما. بسیار خوش آمدید وزیر صاحب به برنامه قاب گفتگو. قربان شما، سلامت باشید. لطف کردید. بسیار تشکر. زنده باشید. خیر ببینید. وزیر صاحب کلگی علاقه دارن که به یک مقام حساب بلند برسن. مثلا در یک طفولیت می باشه، در دوران مکتب می باشه، میگن چیکارا میشی، یکی میگه دکتر میشم، یکی میگه انجینیر میشم. تو وزارت بسیار کم کسا میگن و رسیدن چون به وزارت بسیار سخت است. شما چگونه به یک میفهمه کلی که نمیشم، چگونه شما به این مقام وزارت رسیدید مدیر صاحب؟ چی سختی هایی را گذشتاندین پشت سر؟ بسیار تشکر. لطفا والا بستگی داره مقام چه رقم تعریف میکنید. از نظر اجتماعی، از نظر کاری، به نظر من بالاترین مقام هموز که از نظر فکری آدم میتونه به یک سطح برسه که فراتر از او چیزی که میبینه عمیقتر از او هم فکر میکنه. بستگی داره چقدر شما زحمت میکشید. دقیقا. اگر بگویم از کجا شروع کردیم، از کجا شروع میشه؟ بله. از امو الف بیس. از امو الف بیس، بله. مکتب میخوانیم شروع میشه. بسیار خوب. در مکتب در کابل خواندیم؟ ما توسط این چهار پنج، بله، مکتب لامه شهید مکران کونه بودم. بسیار خوب. بله. باز بعد از او رفتم میرات و تا سنف هفت دایرات بودم. بسیار خوب. بعد از او برای تحصیلات بیرون بودم. تحصیلات بیرون رفتین؟ بله. کدام رشته را خواندین؟ ما رشته انجینری ساختمان در انگلستان خواندم. اول نمره فارغ شدم. بسیار عالی. ماستری آف انجینری و مدیریت. و بدون شک رئیس جمهور فعلی ما امتحان هم میگیرن پیش از اینکه کسبی به مقام میشه. از شما امتحان هم گرفتن؟ خوب، صحیح صحیح. ما دینم میای سرم سفید شدن. بسیار دشوار است. همراه رئیس هم کار کردن رو آسان نیست. بله بله. بسیار اگه استاندارد بالا کار میخواه با سر با وقت هم مرسن. اما انترویو هم خودشان میگره، سی وی رو میبینن، باز مطابق سوال میکنن همون طرز. خب دیگه بالاخره مبارک باشه که شما به این مقام هستین و فضل خدا که مو ثمری از این کارا و تحصیلات میشویتان است. از تحصیلاتتان گفتین، میشه بگین چالش هایی که در دوران ازی که محصل بودین رخ داد به شما، از او بر ما قصه بکنین چه چالش های سر رایتان قرار گرفت؟ فکر کنم اکثر چالش هایی که محصلین دارن مشابه است. در زمان محصلی آدم بسیار غریب می باشه. دقیقا. یکی از موضوع ده. وزیر صاحب. آفرین، بسیار خدا جدی بگیره کنم. سوال باز جدی نیست. خودم جدی سوال بگیره. منطقه خدا جدی بگیره وزیر صاحب سنت خنده می کنم. وزیر مشکل نداره. میگه از خانمه را سنشا بسان نکن، از آقایان ما شانه. من از شما را سنتا نپرسان میکنم. میشه بگید سنتا چهار سال. من فکر کنم جوانترین وزیر هستم. بله بله بله. شاید سن ما باشه وزیر صاحب. 36 هستم. 36 هستم. بله. از ما که بزرگتر هستیم. مصطفی شاید 37 باشه. خواهش میکنم. ما تازه که آمده بودیم سیار جان کاکا میگفتم در دفتر. باشه بشه خوش آمدین. سلامت باشه. ما چند بار شیشتین در بعض محافل و ما خبر دارم که وزیر صاحب بعض آهنگا را دوست هم دارن که زمزمه کنن. یک یاد بکنیم از موسیقی که چی میشنوین، یک ذره فضا رو گفتم تغییر بدیم که موسیقی چی میشنوین، گاهی خودتان هم میخوانین، این رو دوستان بفهمن بهتر است. والا یاد تان است او یک شب تولد یک از دوستا بود. خب شما هم تشریف دارید، بخرم تشریف داشتید، سیر جان هم اونجا بود. سیر جان هر جای تشریف خوب تبله می نوازد. بله ها. مصطفا جان بسیار خوب هرمونیه می نوازد. بسیار خوب. خواب زوقش کم داره سنگین است. فقط یک مشکل داره که هرمونیه را یک دفعه استفاده میکنه، یک بار استفاده از برازو بخاطر که دمو هم تبله می زنه هم مردم. تا وقت آخر در خلطا می رو برده کم بود. نه، او هرمونیه بود که برای خود داره بود تبله می زنه. موسیقی دوست داریم وزیر صاحب؟ موسیقی را بسیار دوست دارم. از طفولیت به شعر و موسیقی بسیار علاقه داشتم. بسیار عالی. منتها متاسفانه استعداد زیاد نداشتم که بتانم در موسیقی در اینجا برسم. صدای کی را دوست دارم؟ احمد ظاهر، احمد ولی، حیدر سلیم. دمی سبکا قسنگین هم نه قدر چیز هم نه. منتها یک چیز بسیار جالب که از نشسته که ما داشتیم همین بود که سیار جان وقت تبله می نواخت، ما کم کم می خواندیم و سیار جان بسیار بسر می نواخت، ما را بسر می زد، کل گپ سر ما می آمد. کل گپ سر ما می دادن. البته وزیر صاحب خوب می خواند، شما خوبش نمی خواندید. تشکر زنده. بعد کسی نقصه خدا می فرد. آه، صد پیسه. ما خیر خدا می آرد شما تیر.
وزیر صاحب اگر راضی بودن که آیا چرای سیاسی هم بوده که شما از اونها انگیزه گرفته باشین و خواسته باشین که شما هم ایران را تعقیب کنین و باشین؟ راست پرسان کنین، من آدم سیاسی نیستم، بیشتر آدم تکنیکی هستم. ولی بعضی وقت آدم الهام میگیره. نلسون ماندلا کسی بوده که همیشه برای من انسان جالب بوده، گاندی، شگوارا و بعد از اون رئیس جمهور خود ما. دقیقاً. امی وزارت فواید عامه وزیر صاحب چی میکنن؟ امی را کمک دارو به دوستان روشن کنیم. این همی چند هفته که ما آمدیم میخواییم امی را چی کنم که وزارت چی میکنم؟ وزارت فواید عامه مسئولیت ساختمان زیربنای ترانسپورتی افغانستان داره. بسیار خوب. که اکثر شاره ها از خطوط آهن ما شماست. پیشتر گفتین که کدام کس میخواسته خدا رو خواسته خودکشی کنه پیش ریل خود پرته، ولی گفتین در افغانستان ریل نیست. هست، ما خط آهن مزار شریف داریم، آقینه خط آهن ما شروع شد. دقیقا خط آهن ایران و هرات می اون شخص دلش بوده که برای خارج از خاطر ما نکرد. خب وزارت فواید عامه اینمی مسئولیت اساسیش است، ایجاد، اعمار و حفظ مراقبت زیربنای ترانسپورتی افغانستان. بسیار خوب، و انشاءالله که دیگه هم تقویت میشه و خوبتر میشه و متفاوتر میشه. هنوز چی با آمدن شما؟ انشاءالله پلان های بسیار بزرگی داریم که کلانترین اصلاحات در تاریخ وزارت فواید عامه به خیر دمی ظرف یک سال یک نیم سال میاریم. چی پلان های نزدیک تطبیق شدن است؟ خط آهن هرات خوف به خیر در ظرف یک ماه کنیم ما افتتاح میشه. بسیار خوب، جای بسیار خوشی است. هرات الا کجا؟ از ایران، از ایران می طرف هرات، طرف هرات. بسیار خوب، تا مناطق غوری از طرف مجوز است باز دوباره برن. بله دیگه پلان که اساسی و کلان کس پلان پنج جانبه میگن که خط آهن از چین، قرقیزستان، تاجیکستان، از افغانستان باز می تیر میشه می طرف ایران و ترکیه. دیگه یکی از بزرگترین پلان است که بخیر در سال های آینده تطبیق خواهد شد. پلان دیگه ما سرک القوی است برای کابل که از این ترافیک حجم از ترافیک فیلی خلاص شویم و بسیار کمک میکنه. و جدا از او مسئله سالنگ است، یک تونل بدیل، یک تونل جدید بخیر ساخته میشه، یک پلان میان مدت است. یعنی بزرگترین فرصت دیگه سرکام خالی میشه از این والا فقط وزیر سر مار سرکای داخل شهر مربوط وزارت فواید عامه نمیشه، مربوط شهروالی ها میشه. شهرها هست، سرکای القوی کمک میکنه که ازدحام کم شود. که از این بیروبار ما یک ذره جنجال زیاد شده، وزیر سر بیروبار یک ذره زیاد است. یک جایی که بری بخوایی که برسی، اگر یک ساعت بگی که یک ساعت بعد میام سه ساعت بعد میرسی. اما بیان وقت پیاده برادم بیتر مجبور از این پیاده بریم. یک سوال های چند گزینه ای داریم وزیر صاحب در این بخش که ما پرسان میکنیم، شما بسیار کوتاه میگین که اما گزینه هایی که پیش ما هست و جالب است بر ما بگین. دو چیز مهمه که در زندگیتان باعث تغییر بزرگ شده چی است؟ اول فکر کنم فامیل هستن. بسیار خوب. دوم وقتی که من به پانتون رفتم زندگی همین دو چیز بود. بسیار خوب. دو چیزی که نمیخواین در خانه بشنوین چی است؟ در خانه والا زیاد به همراه نگفتین زیاد از چیزا رو باید تماس بیشتر داشته باشم. مادرم بسیار تشویش میکنه، بسیار نمیتونم اونقدر که باید برشان زنگ میزنم یا خبرشون رو بگیرم. برای کارمانداشان گفتن ما وزیری ما تا هفت بجه است، ما رخصتی نداره تا هفت بجه شام، باز خودشون تا ده بجه شام میباشه. خب منطقه دو چیزی که نمیشنمین از خانه نیست دیگه تیک چیز یا هست خدا دیگه خوشایند نیست مثلا از خانه، خوشایند نیست که بشنمین از خانه مثلا هر چیز برای ما خسته کن از خانه که میتقتق بزنم که دارم در خانه سیاره پمپرز نیست. مشکر بیغم استیم. خب بیشتر شما گفتین که با موسیقی هم علاقه داشتین اما نشد که بخوانین، شاید حالا هم داشته باشین. اگر آوازخوان می بودین دوست داشتین با کدام هنرمند یک جا آوازخوانی یعنی آواز بخواین؟ دو گزینه نداریم، آریانا سعید و مجده جمال زاده، با کدامش دوست داشتین که آهنگ بخواین؟ مصطفی جان پلان ما شما ما یک پلان داشتیم از قبل سر از این. ما یک گروه دوستایی که بین خود هستیم، ما هستم، آرشیان هست، مصطفی جان هست، سر جان هست، بعضی وقت میشینیم
پلان ما همیست که ما آرش بخیر اگر یک وقت خدا خواست نبود چیز بود یعنی خواست یک تیم آرش بارز یک چی میکنیم یک دوستانه یک چیز یک چالنج داده ایم آرش یک وقت خب وال تمرین میکنه آمادگی میگیره آمادگی میگیره بسیار خوب وزیش دو غذایی که بسیار دوست دارین بگوین و دو غذایی هم که دوست ندارین والا همراه شوروا زیاد جور نیستم در ایرات یک چی هست غذا هست به نام کچیری بله دیگه ما بسیار دوست دارم دوست دارم و یک غذایی که دوست ندارین دیگه چی هست؟ والا لاندی و قد جور نیست جالب نیست و یک غذای دیگه که دوست دارین بخاطر که دو گزینه بود؟ قابلی قابلی بسیار خوب این چیز دارن روشان نمیکن دوست ندارین نه دارن دارن بیره دارن اما لاندی باز برشان اگه میمان که میرسه با خوشایند نیست و کارهای که معمولا در خانه خودتان انجام میتین فکر میکنم تنها زندگی میکنین یا اصلا خواهی اینجا نه تنها زندگی میکنم معمولا تمام کارها رو خودتان انجام میتین دیگه آه خدا دیگه کارهایی که از وقتی که من محصل بودم تنها زندگی کردم تا مال لباس ها رو مدرسی خودتان میشنید ام دوران محصلی رو که آدم در خصوص خارج از افغانستان گذشتانده باشه و در لیلیه بوده باشه باز اگر کل سختی ها رو میبینه و کالا اوتومه کنه میشه دیگ پخته میکنه همه کارا رو باید خود زرفشوشتن در ظرف شوشتن و اینجا در لیلیه بودن باز لباس های خود خانه میارد برش میشتن تو میکنن پس میبرد لیلیه زندگی میکرد خواه از خانه کشیده بودش خیلی بودت در درس خانه نه درس خانه میخونه برای زندگی کردن خوشش میام اوای لیلیه خوشش میام باش که مامی کتی رو بگیرم یک کتی داریم کتی راز برش میگیم ما دی یک پرسش است پرسش زیاد است یک شما انتخاب میکنین یک کاغذ و هر سوالی که بود شما میخوانین و جواب میدین میشه دو تاش انتخاب کنم دو تاش انتخاب از دو تا یک شه آسان تر امکان داره تالی شما دیگه ما پرسش هایی هست که بسیار داره سخت است ما نمیخوایم خود بس پرسوال کنم خودتان بخوانینش و جواب خود است بخیلم نه آه بله خود است بهترین توصیفی که در مورد خود شنیدید چیست؟ راست پرسار که قضیه توصیف نشنیده یک چیز خوشحاد بوده باشه توصیف یک وقت در انگلستان کار میکردم در یک شرکت انجینری یک انجینر هندی بودی سوپروایزر ما بود باز مرا نصیحت کرد گفت یما گفت تو هر وقت ضربه ببینی گفت از صداقت خود ضربه ببینی خواه ما فکر کنم ببینی امی یکی از تفسیر بود یکی دیگه هم خیلی وزیش رو بردارین که دو دل تا چیز تیر نشه برای یکی دیگه هم چون آغاز از این کتی هست خب شوخی شوخی جدی شد دیگه در روی ماشو یک سوال بود در مورد ما شاید باشه این یکانه کاری که در زندگی انجام دادنش برای مهم باشد فکر کنم مهمترین کار که برای ما واقعا ارزش معنوی و چی خود داره همین است که چی رقم برای مملکت خود بهتر خدمت کنم بسیار خوب بسیار بسیار تشکر ولی سر وزید آمدین به قاب گفتگو فقط در این کتابچه خاطرات ما در این صفحه اول شما هر چیزی که یک جمله دو جمله که میتونین در ذهنتان میگرده از ما و از طلوع و از برنامه قاب گفتگو میتونین بنویسین که باز همینجا باشه باز بخوانینش مجید سر چی گفتین چیزی باش قاب گفتگو شما سارن ولی کار رکنین میشه از ما میاد کنین فرزید سر آلی کلگ این مشتاق قضیه است که وزیر صاحب یک چیز دربارش نشتا کنن اما بله میدونه شاید وزیر صاحب بر چیزی که دوست داشته باشن میتونن نشتا کنن سیار بسیار یک بچه خوب است متاسفانه این یک دروغ است سیار توجه کنی توجه کنی وزیر صاحب گفت که دلتان دلتان توجه میکنی یا نمیکنی ده خانم زیاد زجرش نتین دیدی؟ این وزیر صاحب سرت خبر شده نه میگم استیم نه بخاطر که انگی ما در سفر است میفهمه نمیبینه برنامه رو آه خاطر هفته بعد میگه با بگو باز خانم رو دارن میبینم
آجل یک دو سه استیج نهنگا بیرسد در یک دقیقه دستان پارا میکنه سر با ما مندازه هم استیج آخر سر تطبیق میکنه وزیر صاحب صد پیصد به تمام با شما یک جمله نوشته کنند قدرم قابل تعریف نیست ولی صاحب خاطری خوشی که از ما هیچ نام تا نگرفته شد بودی صاحب؟ یک امزای سپیشل برای لطف کن زنده باشین که امزایتان کپی نشه وزیر صاحب کدونده کدوم جای دیگه استفاده نشه یه قدر پیچیده است که وزیر صاحب خودتان میخواینش یا چی نوشتین بر ما؟ فقط داشتم یک از پرخاطره ترین روزای زندگی ماست که امروز شما عزیزان در برنامه قاب گفتگو می باشه زنده باشه موفقیت های روز افزون برای هر کدام شما نور چشم سلامت آرزو می زنده باشین با شما هم چه مرسی بسیار خوش آمدین تشکر و یک چیز دیگه بود صاحب کمی گلاستون از خودتون آورده بودین ما یک دان گلاس دیگه مقابلش برتون میتیم گلاستون به ما بانین که ما امی سرکای القوی را گفتین بسیار خوش آمد کمی گلاس به شما باشه راست پرسوام گیره تحفه برتون آورده بودیم خواه خواه. باز تشنه شدم گلاس های شما یک تا کم بود پیشتر باز دوی گلاس برای بچه های گلاس ما نو رسید دیگه ای توفه بر شما بود ای اولین گلاس است که لوگوی وزارت فاید آمد ای چاپ شده ما انشالله در تاق بلند میمانمش یادگار شما و یه یادگار ما بسیار خود نگاه کنین در سر میز شما در تاق با این انبان نمیزر مشکل نیست بسیار خوش آمدین وزیر صاحب خواب گفته با لطف کنین کاملین از وقت تون بسیار تشکر بازم به خواهر وزیر صاحب.